یعنی چی؟ یعنی که این کار هیچ اشکال شرعی نداره. من خودم 30 سال پیش، بنده خودم 30 سال پیش همین سوال از شیخ بن باز کردم، در جلسه درسش بودم، مهمانش هم بودم و هر موقعم که میرفتم خودم و همراهانم، هم مهمانش، چه در حج چه در عمره، وقتی در امارات بودم، و ازش همین سوال کردم که انسانی که حافظ قرآن نیست یا حافظ هست لیکن حفظش خوب نیست، قرآن رو باز کنه نگه داره، جایزه یا نه؟ گفت جایزه، ولی انسان کاری رو اون چه که براش به تقوا نزدیکتره انجام بده. اگه میدونه از رو بخونه میتونه خشوعش بیشتر بشه، اشکال نداره. میتونه از حفظ بخونه، اشکال نداره. من بیشتر تحقیق کردم، رفتم کتاب سید سابق رو نگاه کردم، خدا رحمتش کنه، موقعم زنده بود، همیشه میرفتم دیدارش، فقه سنه. بعد رفتم شوکانی رو نگاه کردم، دیدم اینا همه جایز میدونن. یعنی که شما قرآن رو جلوت روش باز کنید، حتی اگه ورقم بزنید. گروه از اهل علم که قیاس درشون غالبه جایز نمیدونن، لیکن قولشون راجح نیست، قولشون راجح نیست. بلکه اینجا در هیئت نماز مهم اینه که کسی از دور نگاه میکنه، هر حرکتی نماز باطل نمیکنه. آقا 3 بار بیشتر حرکت کنی نماز باطل میشه؟ نه، این درست نیست، این اجتهادی درست نیست. و کسی به قول شیخ الاسلام ابن تیمیه، کسی از دور شما رو نگاه میکنه ببینه شما در نمازید، یعنی حرکتت اونقدر زیاد نیست که مردم نگاه کنن بگن یه در نماز یا نه، اشکالی نداره. ولی حرف ما الان این نیست، حرف اینه که از رو خوندن قرآن در نماز جایزه. پس خوندن قرآن هیچ اشکالی که نداره. بنده وقتی که در امارات بودم، در شارقه امام مسجد بودم، همون مسجدی که اطلاعات ایران بعداً اومد اونجا و بالاخره من آمدم از امارات بیرون، قرآن بزرگ جلو گذاشته بودم میخوندم. بعدها شنیدم یک عالم بزرگ سوری در امارات همین کار میکنه، در دبی یا در شارجه، همیشه هر 5 وقت. من هنوز که هنوزه وقتی در منزل نماز میخونم سنت ها رو روی چیز میخونم، فرضا اشکالی نداره، از روی قرآن باز میخونم.